فلسفه زندگی. خداوند جهان هستی را فقط به قصد شناساندن خودش خلق کرد و از میان مخلوقاتش انسان را مأمور این امر نمود. در واقع جهان هستی فقط دارای یک اراده ذاتی است و آن اراده به معرفی نمودن خداوند به انسان است. این اراده در وجود انسان نیز حضور دارد که اراده به شناختن خداست. بنابراین از منظر انسان هر آنچه که در زندگیش رخ می‌دهد هدفی جز معرفی خدا به انسان ندارد و نیز هر آنچه که انسان انجام می‌دهد ذاتاً در جهت شناخت خداست. این اراده بسیار اساسی تر از آگاهی ذهنی انسان است. این فلسفه عالم وجود از منظر معرفت دینی است و از این منظر همه پیامبران نیز هدفی جز شناساندن خدا به انسان نداشتند و لذا همه قوانین و ارزش‌هایی که پدید آورنده تمدن و تاریخ بشر بر روی زمین است ذاتاً چنان است که انسان را به سوی خداشناسی هدایت کند. بنابراین پاسخ این سوال ذاتی بشر که از کجا آمدم، چرا هستم، چه می کنم و به کجا می روم واضح است. انسان خلق شده و کل جهان هستی به یاریش آمده تا خدا را بشناسد. از کتاب دایره المعارف عرفانی اثر استاد علی اکبر خانجانی.